درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با ادامه آموزش ماندالای بسیار جذاب و زیبای دختر بالرین. با من همراه باشید برای دیدن ادامه بافت. برای شروع رج هشتم 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره جزء بافت محسوب نمیشه. حالا اینجا رو ببینید، من 3 تا پایه بلند دارم. به این 3 تا پایه بلند کار ندارم. میام قلابم رو بعد از این 3 تا پایه بلند قبل از ذرتی وارد میکنم. میام توی فضای زنجیره رج 6 میخوام بافت بزنم، همون جایی که این پایه بلندها رو بافته بودیم. به این صورت قلاب رو از پشت وارد میکنم، به پشت میبرم، نخ میگیرم، یک پایه بلند نیمه میبافم. بعد از ذرتی درست کنار این 3 تا پایه بلندی که بافتیم توی این فضای زنجیره‌ای رج ششم قلاب رو دوباره وارد میکنم، به پشت میبرم، نخ میگیرم، یک پایه بلند نیمه دیگه همینجا میبافم و همه رو ادغام میکنم، یک خوشه. 2 تا زنجیره میزنم. خب حالا اینجا رو در نظر داشته باشید. من یک دسته ستایی اینجا دارم، یک دسته ستایی اینجا. میخوام یک پایه ضرب دری ببافم. برای این کار میام روی دسته ستایی دوم رو اول در نظر داشته باشید. پایه وسطش ببینید این 3 تا پایه، 1 2 رو پایه بلند وسطی، 2 بار نخزر قلاب. دقت کنید دسته اول فعلا نبافتم، اومدم توی دسته دوم پایه وسطیش قلاب رو به پشت میبرم، یک پایه دوبل برجسته از زیر یا همون برجسته از پشت میبافم، یک زنجیره میزنم. خب این یکیش. دوباره 2 بار نخسر قلاب. حالا پایه دوبل بعدی میاد روی دسته ستایی اول، پایه دوم، 1 2. به این صورت قلاب رو وارد میکنم، دور پایه وسط میام، نخ میگیرم و پایه دوبلم رو اینجا میبافم. به این صورت ببینید من یک پایه ضرب دری بافتم و در ادامه بافتم 2 تا زنجیره میزنم. میام دوباره بعد از این پایه بلندها قبل از ذرتی دوباره قلابم رو به پشت میبرم توی رج ششم، یک پایه بلند نیمه بعد از ذرتی کنار این 2 تا پایه بلندی که بافتیم، قلاب به پشت، یک پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه اینجا بافتم و 2 زنجیره میزنم. حالا اینجا 2 تا پایه بلند داشتیم دیگه. پایه بلند اول رو میام رها میکنم، پایه بلند اول رها شد، دور پایه بلند دوم به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بلند برجسته از زیر دیگه میبافم روی همون پایه. پس ببینید اینجا پایه اولش رها شد، اومدم روی پایه دوم، یک بلند برجسته از زیر، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از زیر دیگه بافتم و در ادامه میام 1 2 زنجیره میزنم، دور خوشمون یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. دوباره همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. به این صورت در فضای زنجیره‌ای 4 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. حالا اینجا ببینید ما 3 تا خوشه داریم، 1 2 3. خب میام دور هر کدوم یک کوتاه برجسته از رو میبافم نیمه، یعنی فقط نخ میگیرم. خوشه اول 1، خوشه دوم 2 و خوشه سوم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و یک خوشه بافتم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم کامل. دوباره میکشم میارم جلو،
پشت همین اجازه بدید، پشت همین پایه بلندی که الان بافتم دوباره یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، دور خوشه یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، همه رو با هم به این صورت یکی کردم و یک خوشه بافتم. 2 زنجیره میزنم، 1 و 2. دور پایه بعدی، پایه بلند اولم از اون دوتایی ها، یک پایه پایه بلند برجسته از زیر میبافم، 1 زنجیره میزنم، همونجا یک بار دیگه تکرار میکنم، 1 پایه بلند برجسته از زیر دیگه، 2 زنجیره میزنم، این پایه آخر رها میشه، میرسم به ذرتی. دوباره میام سمت راست ذرتی، قلاب رو بعد از پایه بلند تا وارد میکنم، روی رج ششم به پشت میبرم، 1 پایه بلند نیمه میبافم، بعد از ذرتی کنار 3 تا پایه بلند تا قلاب رو دوباره وارد میکنم، به پشت میبرم، 1 پایه بلند نیمه دیگه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه، 2 زنجیره میزنم. حالا بافت پایه ضرب دریم رو دوباره تکرار میکنم. ببینید 3 تا دسته داریم، 2 تا دسته 3 تایی پایه بلند داریم. روی دسته دوم ابتدا شروع کنیم. 3 تا پایه بلندی که اینجا بافتیم، 1 2 پایه وسطیش به صورت برجسته از زیر 1 پایه دوبل میبافم، 1 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب میام این سمت، پایه دومیش دوباره قلاب رو وارد میکنم، 1 پایه بلند برجسته از زیر دیگه هم اینجا میبافم و پایه ضرب دریم رو دوباره اینجا تشکیل دادم. ادامه میدم، 2 تا زنجیره میزنم، دیگه به این پایه ها کار ندارم. در فضای قبل ذرتی دیگه تکرار بافت است، 1 پایه بلند نیمه، در فضای بعد از ذرتی به این صورت 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 1 خوشه بافتم، 2 زنجیره. الگوی ضرب دری رو دوباره تکرارش میکنم. دسته دوم پایه دومش به صورت برجسته از زیر 1 پایه دوبل، 1 زنجیره، 2 بار نخ سر قلاب، دسته 3 تایی قبلی پایه دوم 1 نخ میگیرم، 1 پایه دوبل برجسته از زیر دیگه هم حالا اینجا من بافت زدم، 2 زنجیره میزنم و این الگو رو باید، خب دوستان ببینید این الگویی رو که الان بافتیم باید روی 6 تا ذرتی تکرار کنیم. الان ببینید 1 ذرتی 2 ذرتی من تکرارش کردم، حالا یک بار دیگه هم میرم باید 6 بار تکرارش کنیم. خب الان این رو که بافتم 2 زنجیرم رو هم زدم، دوباره میام توی فضای قبل از پایه ذرتی قلاب رو وارد میکنم، 1 پایه بلند نیمه، بعد از ذرتی 1 پایه بلند نیمه، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم و دوباره الگوی ضرب دریم رو روی 3 تا پایه بلند اینور، 3 تا پایه بلند اینور تکرار میکنم. پایه بلند وسطی 1 پایه دوبل به صورت برجسته از زیر، 1 زنجیره، دسته اول پایه وسط 1 پایه بلند برجسته از زیر دیگه، 1 دوبل، 1 پایه دوبل برجسته از زیر دیگه. خب 2 زنجیره و دوباره میام این قسمت تکرار میکنم، قبل از ذرتی 1 پایه بلند نیمه، بعد از ذرتی 1 پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. این رو همینطور که گفتم این الگو باید 6 بار تکرار بشه. ببینید از اینجا شروع کردم، 1 2 3 4 5 و 6، بیایم تا روی ذرتی ششم الگویی رو که بافتیم تکرارش میکنیم. حالا اینجا باید پایه ضرب، الان من 6 بارم رو تکرار کردم، 1 2 3 4 5 6 که کنارش پایه هام رو بافتم، میام ضرب دری آخر رو 1 بار دیگه هم میبافم.
2 تا دسته 6 تایی، یک پای دوبل برجسته از زیر، یک زنجیره، یک پای دوبل برجسته از زیر دیگه همینجا. خب به این صورت کامل شده. خب حالا رسیدم به این قسمت. به این ذرتی که رسیدم میشه ذرتی هفتمم. اینجا رو خوب دقت کنید دوستان. 1 2 3 4 5 6 6 تا رو بافتیم 7. ذرتی هفتم که رسیدم این ذرتی رو رها میکنم. به این ذرتی کاری ندارم. اینجا 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. ذرتی رها میشه روی این 6 تا پایه دیگه ای که من اینجا دارم. حالا 2 تا دسته ستایی هستش در واقع پایه بلند داریم. روی دسته ستایی اول میام هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. ما اینجا میخوایم پاهای والریان رو بافت بزنیم. دسته بعدی این ذرتی رها میشه. دسته بعدی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته است. 1 2 و 3. به این صورت. حالا از این به بعد بافت دیگه تکرار میشه. 3 زنجیره میزنم. این ذرتی اول رو رها میکنم. میام روی 2 تا دسته بعدی بافت ضربدری رو میرم. اینجا بعد خب از پاهای والریان که بافتیم اون رو ادامه میدیم. روی ذرتی های بعد 5 بار دیگه اون رو تکرار میکنیم. خب دوستان اینجا رو ببینید. بعد از پاهای والریان من اومدم چند تا پای ضربدر بافتم. 1 پای ضربدری ها رو میشمارم. 2 3 4 باید 5 تا پای ضربدری ببافیم. 4 تا بافتم. این خوشه هم اینجا بافتم. حالا میخوام ضربدری آخر رو که ببافم به این صورت. همون شیوه رو میریم. ببینید 2 تا دسته که دارم. دسته دوم ابتدا پای وسط یک دوبل برجسته از رو برجسته از زیر میخوام یک زنجیره میزنم. 2 بار نخ سر قلاب. دسته اول رو میام یک دوبل برجسته از زیر ولی نیمه میبافم. 2 تای آخر رو نگه میدارم. 2 تا یکی نمی کنم و میام مارکرم رو اینجا در میارم. اون 2 تا زنجیره اول رج که گفتیم جزو مارکر جزو بافت حساب نمیشه دیگه. خب روی خوشه اول رجم یک پایه بلند نیمه میبافم. همه رو به هم به این صورت اتصال میدم و به این شکل من رج هشتمم رو به اتمام رسیدم. برای شروع رج نهم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و به زنجیره سومش میام یه مارکر میدم. در ادامه 4 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 4 که رو هم شد 7 تا زنجیره زدم. در ادامه این خوشه رو رها میکنم. میام روی پای دوبل هایی که به صورت ضربدری اون رو بافته بودیم دور دوبل اول به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم و در فضای تک زنجیره ایش میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 بست میزنم به اولین پایه بلند و تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم. دور دوبل بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این خوشه رو رها میکنم. به پایه ضربدری بعدی که رسیدم دور پایه اولش دوبل اول یک بلند برجسته از رو میبافم. یک زنجیره میزنم. در فضای
تک زنجیره‌ای با 3 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. به این صورت یک زنجیره. دور دوبل بعدی یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم. حالا 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام دور خوشه یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، دور پایه بعدی یک بلند برجسته از روی نیمه یکی میکنم، یک خوشه بافتم. دوباره دور همین پایه دوم رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو کامل میبافم. در فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم. دور این ادغامی که داشتیم، این خوشه‌ای که با پای کوتاه ها بافته بودیم، با 5 تا پای بلند برجسته از رو یک ذرتی میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی. 4 زنجیره، 1 2 3 4. در فضای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. دور این پایه کوتاه رها میشه، دور پایه بلند بعدی میام یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. یه خورده میکشم میارم جلو پایه رو، پشت همین پایه یک پایه بلند برجسته از روی نیمه دیگه میبافم. دور خوشه یک بلند برجسته از روی نیمه همه رو یکی میکنم و یک خوشه دیگه میبافم. به این صورت 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ایش با 3 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. 1 2 و 3. اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی با یک بست. یک زنجیره میزنم. دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو 1 2 3 4 زنجیره میزنم. حالا اینجا ما تا به پای بالرینمون برسیم 7 تا پای دوبل ضربدری داریم. خب دور دوبل اولم میام یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره. در فضا 3 پایه بلند و یک ذرتی، تبدیلش میکنیم به یک ذرتی. یک زنجیره. دور دوبل بعدی یک پایه بلند برجسته از رو 1 2 3 4 زنجیره. این و به همین صورت این الگو همونطور که گفتم تکرار میشه تا روی ضربدری آخر. یه دور دیگه میگیرم، خوشه رها میشه، دور پای دوبل اول یک بلند برجسته از رو یک زنجیره. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی، یک زنجیره. دور پای دوبلم یک بلند برجسته از رو. به این صورت 1 2 3 4 زنجیره، خوشه رها و الگو تکرار. خب الگو رو روی 1 2 3 4 تا پای دوبل دیگه پای ضربدری دیگه تکرارش میکنم تا برسم به پاهای والرین.
خب دوستان ببینید من از این قسمت ابتدای دوبل های ضرب دریمون 1 2 3 4 5 6 7 مرتبه الگو رو تکرار کردم. بینشون 4 زنجیره هم فاصله دادم. ضرب دری آخر رو که بافتیم حالا دوباره 4 تا زنجیره میزنم. میرسم به پاهای بالرین. روی 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. 1 پایه بعد 2 یکی میکنم، یک خوشه بافتم. در ادامه پایه بلند بعدی و فضای تک زنجیره رها میشه. میام روی دسته بعد 2 تا پایه اولش هر کدوم یک پایه بلند نیمه برجسته از رو. همه رو با هم یکی میکنم. پایه آخر یک پایه بلند برجسته از روی کامل میبافم. به این صورت 4 تا زنجیره میزنم و الگوی بافت رو روی پایه ضرب دریامون دوباره تکرار میکنیم. پایه دوبل ضرب دری اول، پایه اول یک بلند برجسته از رو، یک زنجیره در فضاش 3 تا پایه بلند 2 و 3 تبدیل اون به پایه ذرتی، یک زنجیره دور همون پایه ضرب دریش، پایه بعد یک بلند برجسته از رو، 4 زنجیره خوشه رها دور ضرب دری بعد تکرار میکنم. یک بارش رو تکرار میکنم تا برسم به انتهای رجم. خب من بافت رو ادامه دادم. بعد از پایه بالرین 1 2 3 4 بار تکرار کردم. میرسم به پایه ضرب دری آخر 4 تا زنجیرم رو زدم. روی پایه بلند اولش یک بلند برجسته از رو، یک زنجیره در فضای زنجیره 3 پایه بلند الگو تکرار هست و تبدیل اون به یک پایه ذرتی، یک زنجیره دور پایه دوبلش یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، مارکرم رو در میارم. 7 تا زنجیره داشتیم ابتدای رج دیگه که سومین زنجیره رو بهش مارکر داده بودیم. به همون زنجیره سوم یک پایه بست میزنم و به این صورت رج نهم رو به اتمام میرسونم. میشه شکل بافتمون در پایان رج نهم. برای شروع رج دهم 2 تا زنجیره میزنم. این 2 زنجیره به عنوان پایه بلند نیمه هستش که در ادامه اون رو کامل میکنیم. به زنجیره دوم یک مارکر میدم و حالا 4 تا زنجیره میزنم برای فاصله. 1 2 3 و 4 رو هم 6 تا زنجیره زدم. در فضای زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام دور پایه بلندی که قبل از پایه ذرتی بافتیم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. ذرتی رها میشه. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و یکی میکنم یک خوشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 4 زنجیره 1 2 3 4 دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه ذرتی رها. دور پایه بلند بعدی یک بلند برجسته از روی نیمه یکی میکنم یک خوشه. 1 2 3 4 زنجیره در فضا یک پایه کوتاه 2 زنجیره دور خوشه رج قبلم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. دور پایه بعدی هم پایه بلند هست. یک بلند برجسته از روی نیمه میبافم. همه رو با هم یکی میکنم. 2 زنجیره در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه 4 زنجیره ذرتی رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه 2 زنجیره دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. دور خوشه یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. همه رو یکی میکنم یک خوشه. 2 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره یک پایه کوتاه
1 2 3 4 زنجیره. حالا از این به بعد این الگویی رو که میگم روی ببینید این دسته هایی که ما اینجا داریم 7 تا دسته داریم، 1 2 3 4 5 6 7 تا دسته تا برسیم به پاهای بالرینمون. روی این 7 تا این الگو که میگم باید تکرار بشه. به این صورت که میام دور پای بلندم، یک بلند برجسته از رو ذرتی رها، دور پای بلند، یک بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم یک خوشه، 4 زنجیره، 1 2 3 4 در فضا، یک پای کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، تکرارش میکنم. یک بار دیگه میگیرم، یک پای بلند برجسته از روی نیمه، ذرتی رها، دور پای بعد یک پای بلند برجسته از روی نیمه، یکی میکنم یک خوشه، 4 زنجیره میزنم در فضا، یک پای کوتاه، 4 زنجیره میزنم و میام روی دسته بعدی. الگو رو به همین روش تکرارش میکنم تا برسم همونطور که گفتم به پاهای بالرینمون. کامل کنیم. خب به این صورت من بافتم رو کامل کردم. توی فضای آخر یک پای کوتاه که بافتم 4 تا زنجیرش رو هم میزنم، رسیدم به پاهای بالرینمون. حالا اینجا میام دور پایه اولش رو از این خوشه‌ای که داشتیم یک پای بلند نیمه برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد، میشه خوشه بعدیمون. خب پایه اولش رو در نظر میگیرم، میام توی رج قبل، توی رج نهم این پایه زیرش، ببینید پس این ادغاممون شد، خوشمونه. پایه اولش میام پایه زیرش رو میگیرم، 2 بار نخسر قلاب، یک پایه دوبل برجسته از روی نیمه میبافم، یکی نمی کنم. حالا میام روی بافتم، این خوشه رو دیگه اینجا من رها میکنم، یه دونه پایه برام میمونه، پایه آخر یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه. دوباره روی پایه آخرم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت کامل میبافم، 4 زنجیره میزنم در فضای زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، ذرتی رها، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و یک خوشه، 4 زنجیره میزنم. الگو تکرار میشه، الگویی هست که روی 7 دسته قبل انجام داده بودیم در فضای کوتاه. به همین صورت اون رو کامل میکنم. خب به این صورت الگو رو که به اتمام رسوندم میرسیم به دسته آخر. روی دسته آخر که همون دسته پنجممون هست، من الان 4 تا زنجیرم رو زدم، میام دور پای بلند اولش یک پای بلند برجسته از روی نیمه میبافم. این پای بلند رو دیگه نمیگیرم، میام ابتدای رج من 2 تا زنجیره زده بودم به عنوان پای بلند نیمه. خب مارکر رو در میارم، به همون 1 2 دومین زنجیره شروع رج میام بست میزنم، در واقع یک خوشه هم اینجا تشکیل میدم. حالا برای شروع رج 11 1 2 3 زنجیره میزنم و میام دور همین خوشه‌ای که الان اینجا درست شد رو میگیرم به صورت برجسته. 3 زنجیره رو اجازه بدید یه مارکر بهش بدیم و خوشه‌ای رو که اینجا درست کردیم دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 2 تا پای بلند میبافم، 1 و 2. در فضای زنجیره ایش یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم در فضای بعدی یک پایه کوتاه. دور خوشه بعدی 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. عذر میخوام. پس دور خوشه 3 تا پایه بلند برجسته از رو، 1
2 و 3. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای بعد یک پایه کوتاه، دور خوشه بعدی 3 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 و 3. در فضا یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره که زدیم. فضای زنجیره بعدی، این فضای 2 زنجیره رها میشه، میام دور خوشم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. فضای 2 زنجیره بعدی رها میشه، در فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره. فضای بعدی رها، این فضا رها میشه، دور خوشه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. در ادامه 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. فضای زنجیره بعد رو رها میکنم، در فضای بعدیش یک پایه کوتاه میبافم، دور خوشه 3 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 2 و 3. در fazای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره 3 4 و 5. در فضای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، دور خوشه 3 پایه بلند به صورت برجسته از رو، 1 2 و 3. فضای 4 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای بعدی یک پایه کوتاه و حالا میام دور خوشه 3 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم، 1 2 و 3. ادامه میدم. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه، دور خوشه 3 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 و 3. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه و الگو تکرار میشه. به همین صورت ادامه میدیم. الان من بیشترش رو بافتم. روی خوشم و میام 3 تا پایه بلند برجسته از رو. در فضای کوتاه 5 زنجیره، یک پایه کوتاه، 3 پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت ادامه میدیم تا به پاها برسیم. خب دوستان، الگو رو ادامه دادم، رسیدم به قسمت آخر. 3 تا پایه بلند رو بافتم روی خوشه، میام در فضای زنجیره اول یک پایه کوتاهش رو میبافم، 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. حالا فضای بعدی رو رها میکنم، میرسم به پاهای والرین. اینجا رو ببینید، اینجا ما یک پایه بلند برجسته از رو داریم، یک خوشه داریم که با یک پایه دوبل و یک پایه بلند بافته شد و در آخر یک پایه بلند برجسته از روی دیگه داریم. خب حالا پایه بلند اولش رو میام رها میکنم، دور پایه دوبل و پایه بلندی که با هم بافته شد این دوتا رو با هم به این صورت میگیرم، یک پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. دور پایه بلند بعدیش یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم. دوباره میام این پایه بلند رو آخر که الان روش بافت زدیم، یک پایه بلند برجسته از روی کامل میبافم. خب در ادامه این بافت رو میکشیم یه خورده میاریم جلو، همین پایه که روش این بافت ها رو زدیم میام رو سرش، یعنی روی گندمیش رو حالا اینجا میگیرم، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5.
فضای اول رو رها میکنم. در فضای دوم یک پایه کوتاه میبافم. دور خوشه 3 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 الگومون تکرار میشه و 3. در فضای بعد یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه. دور خوشه بعدی 3 پایه بلند 1 برجسته از رو 2 و 3. همونطور که گفتم تکرار الگو. در فضای بعد یک کوتاه 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعد یک پایه کوتاه و الگو رو تکرار میکنم. دوباره دیگه الگو رو به همین صورت بافت. خب ببینید من رژ رو به انتها رسوندم. از پاهای بالریم به بعد 1 2 3 4 بار الگو رو تکرارش کردم. آخرین چیزی که بافتم یک کوتاه 5 زنجیره یک پایه کوتاه بود. حالا میام مارکرم رو اینجا در میارم و بست میزنم روی همون زنجیره سوم شروع رج، یعنی همون جایی که بهش مارکر داده بودیم. یک بست و برای شروع رج 12 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. همین پایه 3 تا زنجیره که در واقع روش بست الان زدیم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2. قلاب رو در میارم، بست میزنم روی زنجیره سوم و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. یک زنجیره میزنم روی پایه بعدی. الان این روی اون 3 تا پایه بلند ها هستیم. پایه بعدیش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. بست میزنیم روی اولین پایه بلند، یک ذرتی، یک زنجیره. یک بار دیگه روی پایه سومش تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 2 و 3 و تبدیل اون به پایه ذرتی. 3 تا پایه ذرتی بافتم، بینشون یک زنجیره فاصله دادم. بعد از ذرتی سوم یک زنجیره میزنم، میام قبل از پایه کوتاه داخل این فضا. ببینید توی رج 10 این فضا اینجا 3 تا، پس قبل از ذرتی میشه، قبل از پایه کوتاه توی فضای زنجیره‌ای رج 10 اینجا. امیدوارم متوجه بشید، خوب دیده بشه. 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. عذر میخوام. به این صورت 3 پایه بلند، 1 به این شکل بگیرید که راحت ببافید، 2 و 3 تبدیلش میکنم به یک ذرتی. تا اینجا شد 4 تا، پس ذرتی بافتم. ببینید قبل از این پایه کوتاه هم بافته شده. یک زنجیره میزنم. در فضای 5 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و حالا این الگویی رو که میگم دوستان باید اون رو تکرارش کنیم. به این صورت که یک زنجیره میزنم، میام توی همین فضا. ببینید بعد از پایه کوتاه هم توی رج 10 قبل از این پایه بلندهایی که بافتم قلاب رو به این صورت وارد میکنم. 3 تا پایه بلند اینجا میبافم، 1 2 و 3 تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم، دوباره میام روی 3 تا پایه بعدی که دارم هر کدوم 3 تا پایه بلند برجسته از رو و تبدیل اون به پایه ذرتی. 2 و 3 بست روی اولین پایه بلند، یک ذرتی، یک زنجیره. 2 تا پایه بعد هم به همین صورت، 1 2 و 3 تبدیلش میکنیم به پایه ذرتی، یک زنجیره.
پایه آخر از این دسته به همین صورت 3 پایه بلند برجسته از رو و تبدیل اون به پایه ذرتی، 1 زنجیره. حالا بافتی رو که اینجا رفتیم تکرار میکنیم اینجا به این صورت که توی فضای 5 زنجیره‌ای قبل از پایه کوتاهمون به این صورت قلاب رو وارد میکنیم، 3 تا پایه بلند به این شکل بگیرید راحت ببافید. پایه بلند میبافیم 1 2 و 3. بست روی اولین پایه بلند، تبدیل اون به 1 ذرتی و 1 زنجیره. ببینید شد 5 تا پس پایه ذرتی به فاصله 1 زنجیره بافتیم. این الگو باید تکرار بشه دوستان تا برسه به دست‌های بالرین. بعد که این قسمت رو حالا توضیحشون میدم بافتیم، دوباره از این قسمت روی این 7 تا دسته‌ای که داریم همین الگوی بافت ذرتی ها تکرار میشه. خب 5 تا رو که بافتم 1 زنجیره آخر رو زدم، در فضای زنجیره‌ای دوباره 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم، همین الگو رو تکرار میکنم به این صورت که ابتدا بعد از این پایه کوتاه میام توی رج همون فضای زنجیره‌ای رج دهم، همون جایی هست که پایه کوتاه رو بافتیم. ابتدا 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3، تبدیل اون به 1 پایه ذرتی، 1 زنجیره. میام روی 3 تا دسته بعدی هم به همین صورت هر کدوم روی 3 تا دسته 1 2 3 هر کدوم 3 پایه بلند به فاصله 3 پایه بلند 1 ذرتی به فاصله 1 زنجیره روی 3 تا پایه تکرار میکنم. به این صورت 3 تا پایه دست ذرتیام رو که بافتم توی فضای آخرش هم میام قبل از ذرتی در رج دهم 3 تا پایه بلند رو هم میبافم و تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. دیگه چند بار تکرار شد، فکر کنم اوکی شده باشه براتون. به این صورت 1 زنجیره میزنم و میام در فضای 5 زنجیره‌ایش 1 پایه کوتاه میبافم. حالا اینجا ببینید رسیدیم به قسمت بالای سر بالرین و دست ها. 1 2 3 زنجیره میزنم. دور پایه بلند اولم 2 تا پایه بلند برجسته از رو نیمه، 1 و 2. یکی میکنم 1 خوشه، 1 2 3 زنجیره. دور پایه بلند بعدی پایه کوتاه رها میشه، 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم، یکی میکنم 1 خوشه، 1 2 3 زنجیره. در فضای 5 زنجیره 1 پایه کوتاه 1 زنجیره. ببینید این شد بالای سر بالرینمون. خب به این شکل در اومد و از این قسمت الگو رو دوباره باید تکرار کنم. 7 مرتبه الگو تکرار میشه تا میرسه به پاهای بالرین. به این صورت که 1 زنجیرش رو زدم، بعد از پایه کوتاه توی این فضا 3 پایه بلند 1 2 و 3، تبدیلش به 1 پایه ذرتی، 1 زنجیره. دور 3 تا پایه بعد 1 2 3 پایه بلند، تبدیلش به پایه ذرتی، 1 زنجیره. 2 تا دسته بعدی و این قسمت قبل از پایه کوتاه هم 1 ذرتی میبافیم. به همین صورت که میبینید 5 تا پایه ذرتی 1 زنجیره آخر رو زدم، در فضای کوتاه 1 زنجیره و الگو رو تکرارش میکنم. بافت رو به همین صورت ادامه میدیم تا برسیم به پاهای بالرینمون. کامل کنیم. خب من به این صورت الگو رو ادامه دادم تا رسیدم به پاهای بالرینمون. اینجا 5 تا ذرتی آخر رو که بافتم اومدم 1 زنجیره زدم، در فضای آخر 1 پایه کوتاه هم رو که بافتم، حالا 1 2 3 زنجیره میزنم.
و در ادامه دور خوشه یک پای بلند برجسته از روی نیمه، دور پایه بعد یک پای بلند برجسته از روی نیمه، همه رو یکی میکنم و یک خوشه. دور همین پایه رو دوباره میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو به صورت کامل میبافم. دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، یک و دو، یک دو سه زنجیره. فضای بعدی یک پای کوتاه و الگوی ذرتی ها رو تکرارش میکنیم. توی این فضا بعد از پای کوتاه توی رج دهم سه پایه بلند، یک دو و سه، تبدیل اون به پای ذرتی، یک زنجیره. روی سه تا پایه بعد هم الگو رو تکرار میکنم، سه ذرتی به فاصله یک زنجیره. توی این فضا هم یک ذرتی به فاصله یک ذرتی هم اینجا در واقع میبافم. به این صورت 5 تا ذرتی ها رو بافتم، یک زنجیره زدم. در فضای زنجیره بعدی یک پای کوتاه، یک زنجیره. الگو رو 3 بار دیگه تکرار میکنم تا برسم به ابتدای رجم. خب به این صورت من رج رو که به اتمام رسوندم، کوتاه آخر رو بافتم، یک زنجیره رو هم زدم. حالا میام ببینید اینجا ما الان 4 تا پایه ذرتی داریم، باید 5 تا بشه دیگه. پس میام این قسمت بعد از پایه کوتاه هم توی رج دهم میام 3 تا پایه بلند میبافم و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی، یک زنجیره میزنم و بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی که بافته بودیم که 5 تا پایه ذرتی رو ما اینجا داشته باشیم. به این صورت این پایان رج 12